خدمتتان خواهد بود. ببینید دوستان طرف نصب کردنش دوستان ما اومدم چیکار کردم مثلا ماشین رو باشم چیکار کردم مپ کردم پس چیکار کردم دوستان نود 1 نود 2 ماشین هست من چیکار می‌کنم CLS باش میگم خلاص ببین انا بیشک تون سجل سیف شما لطف کردید زنده و سلامت باشید. خب میریم دوستان دو ماشین رو شما مپ کردیم درست ان شاء الله و میخوام چیکار کنم دوستان اینا رو یک بار چک بکنم علی سیستم که اینا چی هست مثلا چیکار کنم دوستان به خاطر چک کنم حالتش چی هست مثلا وان هست برس دومین هست حالا رایانس شما بگید چی من ماشین اگه وضعیتی بخوام چک بکنم که مثلا کدام حالت داره حالا به خاطر سرور شما چک میکنه حالتش چی است سرش خب بس یا خب بگو جناب تموسه ماشاءالله بس میگم دوستان یه سیستم انفو یعنی چی میکنه انفورمیشن از انفورمیشن میده برای خود حالت ماشین شما که استندالان هست دیگه کار نداره یعنی پس دوستان اینا چی هستن که استندالان ماشین است یعنی چیزی نداره تونس حتی آی پی مثلا نشده این موضوع درست میخوام چیکار کنم میگه اینم میگه نسالش هم بکنم دو تا ماشین رو شما کردیم درست یکیش شغل مثلا گرافیکی پیش من نصب کردن شاید میگیریم یکیش شغل خدا خب طبعا لوکاپ به خاطر از سامانی که مثلا چه داشته باشه تا میگه چیز نداری باشه چه میباشه این مثال چه میگه که لو بک آدرس اساسی خب برای قسمت کجا داشته NCP نقطه چی NCP نقطه چی CPL یک آی پی باشه NC NC نقطه چی CPL تشن شلونی alt enter پرس بکنید دوستا برای قسمت IP4 برشی میگم دوستا بفرمایید یک IP اساین بکنید براش خب IP میخواید کدام IP باشه 9268 مثال یک مثال اینجا باشه خب یک مثال افغانش 9268 یک 9268 یک البته اشاره این یه متوجه باشین دوستا ما میخوایم خود نقش DNS بازی بکنه درست چیکار کنیم چند باید گفتم براش اینجا نفهمیدیم دوستان این موضوع رو به خاطر مثال کار کردیم ماشون که می‌خوایم که چی از دیگه این خودش یک DNS هست دیگه خوب ها آی پی اساین کردیم درست ها کراس نیست نیم نمیشتون چه کردیم حاصلش چنج باید بگم درست های ما حاصل میذارم چیکار کنیم دو سال ماشاءالله به خاطر که من نیم ماشین چه کنم بونو شما بگید باشه دیگه برون تو در ریکارد باید سوال پرسان کنیم خب میخوایم ماشین نیمه چنج کنم حاصل نیمه چی کار کنم حالا فرید بگو کجا برم داخل سرور میشه ها سرور یا سرور منیجر میشه سرور منیجر رفتیم آفرین خاص سرور منیجر دیگه اون طریقه بخیر لوکال سرور ما آفرین لوکال سرور آفرین و طریق کامپیوتر ما شاء الله عیسی ما شاء الله آفرین ما شاء الله DNS 01 آفرین شکل سجل سیف آفرین خوبست این ماشین هم ریستارت میشه درست من چی کار میکنم دیگه نیم چنج کردم و تا منیجمنت ما شما خوبتر باشه باز ما یک ریستارت میکنم باشه یس ان شاء الله این پنجشنبه این خوب شما نمیدونید این پنجشنبه این ما نتونستم به مقدار مشکلات رو شما خبر بدم من دیروز اونجا بودم هوا نمیشد خوب است من شب کنه هستم دیگه میدونم چه اشتباه کنم یک هفته میگفتم آی باشه این است میتونم زدم داخل نیست خب به خاطر اینکه چک بکنم آیا DNS نصب است یا نیست بین یک سال داشته باشم از جناب محترم سرسی به خاطر اینکه میگم که روز نصب است یا نیست چی کار میکنم آفرین اینسان میکنم سر اتریبیوت نشون میده براتون داداش بود که سلام منیجرش بود که مثلا آیا شما دارین مثال روزا رو نصب یا نه متوجه باشین دوستان عزیز خب گپ سر درست بود ان شاء الله به خاطر که مثلا شما چه بکنید از قسمت داشبورد نشون میده سرور منیجر شما نشون میده که مثلا کدام سرویس‌ها نصب هستن درست خب اما اگر بخوایم ما شما چیکار بکنیم از طریق سیم از طریق پارشل چیکار کنیم پارشل داشته بکنیم چیکار کنیم مثلا اور شل کنترل شیفت انتر پرس بکن رن از این سورت چی میشن دوستان پارشل تون رن میشه خب وقتی که ببینید که کدام فیچرها نصب هست یا نیست چیکار میکنن دوستان عزیز ببینید این ما به شکل
به این به شکل گرافیکی من پیش میرم چون پنلشون رقم دور هستن از ما هستن اونشون به شکل چند بس میکنم ادرسون فیشر میگم مثلا نکست بازم نکست و بالاخره بازم نکست میگم چیکار کنیم این بار دی ان اس میخوام نصب کنم add features next و بالاخره next و install بسیار ساده است یکی با میره قسمت سر دوم موشن است باشه میگم دوست عزیز درامش میکنم که power شو درست کنترل شیفت انتر باشه میگم دوست عزیز اگه داشتی ماشاءالله ویندوز فیچر داش نیم چی بود دوستا؟ داش نیم DNS چی میورتم؟ نصب نیست اولی برای ساختن چی کار بکنه بخاطرشون؟ install داشتی ویندوز فیچر داش نیم چی؟ آفرین داش نیم ما شما DNS داشتی include sub feature داشتی include management ماشاءالله شما مشکل هستانی؟ از اینکه نکستان زدو یک خط خود نشه کارش میشن ها؟ خب میگم مثلا یک مشکل تون جیست شما پا آی چی ناساین نکردین دوستان آی پی ادرس اساین نکردین طبعا که شما ماشین دوم ماشون آی پی اساین نکردین ام سی اصلا میشه مهم نیست خب مقصد میگن حداقل یک بنا آی پی خودش باشه دوستان ماشینی بدون آی پی اس سیس ان شاء الله چیکار کن 92 68 1 نه 20 خب بیا 20 بگیریم خفا نشید یعنی 20 خونه بود جایش ماشین خیلی اگه گفتی سیس یعنی اگه سنوس اکسلنت و میشه اگه یک 20 نه 20 الترنت DNS نداریم فعلا خب مکان نداریم روشن چیکار کنم که خب نصب شدن درست نشدن نصب شدنی اما آیی رو رک باشه میگم میگم میگه شما لطفا چیکار کن نو استاتیک آی پی ادرس پرفورمنس یعنی آی پی ادرس فهم نشدنی خب چیکار کنم دوستان برو میگم بیا ریستارت کنیم ریستارت داشتی آفرین پس چیکار کنم دوستان رینیم داشتی د کامپیوتر چیکار کنم دوستان کامپیوترشون چی باشه DNS چی 02 ماشاءالله چیکار کنم آفرین ریستارت داشتی کامپیوتر ماشاءالله پس این تر پرس بکنید که چی میشن ریستارت میشن و نودوان ما شما که طبعا نصب شدن مثلا شما وارنینگ ندادن خب بخاطر که شما پنل خود مسئول شده با کنسول چه باز بکنید درن چی میشه دوستان DNS MGMT نقطه چی MSC آفرین یک طریقه دوم میشه دوستان عزیز طریقه لازم ما سه دانه سرور روشن کنیم دو نودوان و دیگه نودوان تو دیسی روشن نه کار نداریم با دیسی موافقا DNS سبا ان شاء الله کار خب برای اجراش کلا کنه کجا دوستان DNS منیجر طریقه دومش طریقه سوم میشه دوستان تولز هم دارن دوستان تولز برای چیکار کنین DNS هازی وش کلاس خب زمان که باز میشن ببین که اگر ببینید استارت شده باشه کمی که بزرگتر هستن میشه کنترل اینسرت چیکار کن info identity sorry خب ران چی DNS MGMT نقطه چی MSC MSX نمیده MSC نه نشد این از طرف پیش برم بیده دیگه نشد راست کلک کجا؟ منیجر خب دوستا DNS سرادومون شما هست به این اساس من اکسان میکنم این موضوعات داخلش هست یکی اینا چی هستن انشالله که جلسه بعدی فوروارد چی هست ریورس چی هست درست انشالله ترست پوینتمون موضوعات انشالله که منصور خسته نباشین دوستا ازی بود نصب کردن خود DNS خلاص